این اجتماع اصلا برای منافع انسان هاست. یشهدوا منافع لهم. امروز این منفعت چیست؟ اتحاد امت اسلام. برای امت اسلامی هیچ منفعتی بالاتر از اتحاد نیست. اگر امت اسلامی با هم متحد باشن، دست تو دست هم بگذارن، هماهنگی کنن، هم‌افزایی کنن، غزه اتفاق نمیفته، فلسطین اتفاق نمیفته، یمن اینجور تحت فشار قرار نمیگیره. وقتی ما از هم جدا هستیم، آمریکا یه جور، رژیم صهیونیستی یه جور، بعضی از کشورهای دیگه اروپایی و غیر اروپایی یه جور، منافع خودشون، مطامع خودشون رو غلبه میدن بر منافع ملت. وقتی اتحاد بود امنیت میاد، وقتی اتحاد بود پیشرفت میاد، وقتی اتحاد بود هم‌افزایی میاد. کمک‌های ما میتونیم به فلان کشور اسلامی بکنیم که خودش نداره اون رو، ما میتونیم کمک، او هم میتونه به ما کمک. حج رو با این چشم نگاه کنید.